بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العلي العظيم. تشکر می‌کنیم از حضور مقام عالی رتبه وزارت خارجه پادشاهی عربستان و تا لحظاتی دیگر شاهد حضور جناب آقای یرمک کوشربایف، وزیر محترم امور خارجه و نماینده ویژه رئیس جمهور جمهوری قزاقستان برای ادای احترام به پیکر پاک و مطهر رهبر شهید انقلاب اسلامی خواهیم بود.